سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. من بهترین هوش مصنوعی های سال رو براتون پیدا کردم، مثل هوش مصنوعی که وقتی شما دارین نقاشی میکشی اون رو به صورت تصویر در میاره، یا تصاویرتون رو میتونه به حالت زنده دراره، و حتی یه هوش مصنوعی که میتونه صدای شما رو به موسیقی تبدیل کنه. هوش مصنوعی های دیوانه کننده ای که مطمئنم حتما ازشون خوشتون میاد. پس اگه دوست داری با این هوش مصنوعی های خیلی فوق العاده آشنا بشی، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام بهتون 10 تا از بهترین هوش مصنوعی معرفی کنم که سعی کردم رایگانم باشه تا بتونید ازشون به راحتی استفاده کنید. از این هوش مصنوعی ها میتونید روی موبایل، تبلتت یا کامپیوترت استفاده کنی و مطمئنم ذهنت رو درگیر میکنه و ساعت‌ها مشغولت میکنه. فقط یه نکته‌ای که باید دقت کنی، این سایت ها و هوش مصنوعی ها معمولا بعد یه مدتی پولی میشن و یه اعتبار اولیه بهتون میدن. شما میتونید با عوض کردن اکانت جیمیلتون اون اعتبار اولیه رو مجددا به دست بیارین و از اون سایت ها و هوش مصنوعی ها مجددا استفاده کنین. خیلی معطلتون نمیکنم، بریم سراغ اولین هوش مصنوعیمون. اولین ابزار هوش مصنوعی که میخوام بهتون معرفی کنم سایت leonardo.ai هست. هنگامی که وارد این سایت میشین استفاده ازش بسیار ساده است. روی این لانچ اپ من کلیک میکنم و اینجا کافیه با یکی از اکانت‌های اپل، گوگل یا مایکروسافتتون وارد این سایت بشین. وقتی توی سایت لاگین کردین از منوهای سمت چپ میریم روی ریل تایم کانواس کلیک میکنیم. اینجا ما 2 تا قسمت داریم. سمت چپمون حالت بومرنگی است که توش نقاشی میکنیم و سمت راست هوش مصنوعی بر اساس اون نقاشی که ما میکشیم یه تصویری رو برای ما خلق میکنه. من الان یه نقاشی سریع طراحی میکنم و ببینیم هوش مصنوعی چه تصویری از این نقاشی رو بهمون میده. و میبینیم که به طرز حیرت آوری سمت راست هوش مصنوعی برامون یه اثر هنری دائم داره تولید میکنه و هر تغییری که من توی این تصویرمون میدم اینورم یه تغییری برای ما ایجاد میکنه. حالا میتونم مثلا یه لباسی هم براش درست کنم. اینجا مثلا رنگ آبی رو انتخاب میکنم و یه لباسی هم اینجا بهش اضافه میکنم. همینیم که به چه قشنگی هوش مصنوعی تصویری سمت راست برامون خلق کرد. حالا ممکنه یه مقداری با اون چیزی که شما توی ذهنتونه متفاوت باشه و نتونین اینجا کامل اون نقاشی رو در بیارین و یه امکان فوق العاده وحشتناکی که این سایت داره و مطمئنم ذهنتون رو درگیر میکنه اینه که میتونین یه پرامپتی هم اینجا بنویسین تا تغییرات رو روی این تصویرتون اعمال کنه. من مثلا اینجا مینویسم یه دختر زیبای جوان خندان با تیشرت آبی و موهای زردن و یه کلاهی که روی سرش هست. ببینیم این تصویر رو چجوری برای ما تغییر میده. همینیم که سوژم حالت خندانی پیدا کرد و یه کلاهی هم روی سرش قرار داد. از این قسمت میتونید حالتهای مختلف عکستون رو تغییر بدین روی حالتهای مختلفی که داره، مثلا مثل سینماتیک یا سینمایی یا مثلا موارد دیگه ای که هست، مثلا فوتوگرافی یا عکاسی یا حالا موارد دیگه ای مثلا حالت نقاشی فانتزی و حالتهای مختلفی که هست رو میتونین انتخاب کنین هر کدومو و ببینین که کدوم مورد پسندتون هست و میتونین بر اساس اون تصویرتون رو تولید کنین. یه گزینه‌ای هم اینجا داریم اینستنت ریفاین هست که یه گزینه اصلاح فوری هست و اگه من روش بزنم تقریبا 10 برابر این اثر هنریمون رو با کیفیت تر میکنه و میتونیم ازش استفاده کنیم. و همونطور که میبینید الان کیفیت کارمون خیلی فرق کرد و از این گزینه هم میتونیم به راحتی اونو دانلودش کنیم. یه مورد دیگه ای هم که توی سایت لئوناردو هست و واقعا دیوانه کننده بود و خیلی ازش لذت بردم و خیلی هم ازش استفاده میکنن، این ایمیج جنریشن هست و وقتی روش کلیک کنید وارد این صفحه میشین و اینجا میتونید یه پرامپتی خودتون بنویسین تا یه تصویری بر اساس اون پرامپتتون براتون به وجود بیاره و اونو با هوش مصنوعی تولید کنه. من مثلا اینجا مینویسم تصویر یه زن
جوان خندان که موهای مشکی داره و یه شنل قرمزی هم داره و ببینیم که چه تصاویری برای ما خلق میکنه. وقتی پرامپتتون رو نوشتین کافیه روی این جنریت کلیک کنین تا هوش مصنوعی تصاویری رو برای شما به وجود بیاره. همونطور که می‌بینید الان هوش مصنوعی 4 تا تصویر اینجا برای ما به وجود آورد و اگه احیانا خوشتون نیامد اینجا میتونید روی جنریت اگین بزنین و تصاویر دیگه‌ای هم براتون به وجود میاره. یه امکان خیلی وحشتناک دیگه‌ای هم که اضافه کرده اینه که کافیه روی یکی از تصویراتون بریم و اینجا گزینه Create Motion Video رو بزنید و تو این قسمت میتونید مقدار متحرک شدن این تصویرتون رو مشخص کنین. حالا اونو کم و زیاد کنین و روی جنریت که بزنین تصویرتون رو به طرز فوق‌العاده‌ای به صورت متحرک براتون در میاره که این هوش مصنوعی واقعا به نظرم عالیه. همونطور که می‌بینید الان این تصویر اون رو به صورت متحرک در آورد و یه کار واقعا عجیب و خارق‌العاده‌ای انجام میده. و این هوش مصنوعی واقعا هیجان انگیز و دیوانه کننده است و میتونه شما رو ساعت‌ها مشغول خودش کنه. با قلموی هوش مصنوعی میتونید تصاویرتون رو زنده کنید. چجوری؟ بریم ببینیم. شما میتونید این کار رو با استفاده از ابزار هوش مصنوعی سایت رانوی انجام بدین. به این آدرسی که براتون میذارم کافیه که اول وارد این سایت بشین که کاملا مجانی هستش. اینجا با اکانت گوگلتون ساین آپ میکنین و وارد سایت میشین. سایت رانوی یه سایت فوق‌العاده است که کلی امکانات عجیب و غریب داره و من میخوام یه دونش رو بهتون نشون بدم. میایم قسمت پایین‌تر بر روی این تکست ایمیج تو ویدیو کلیک میکنیم. اینجا کافیه یه عکسی که انتخاب کردین و با یه درگ ساده تو این قسمت قرار بدین و توی نوار ابزارمون یه قلمویی داریم به اسم موشن براش و وقتی من روش کلیک کنم اینجا میتونم تصویری رو که میخوام حرکت کنه رو انتخاب کنم. توی این قسمت همونطور که میبینین تیک اوتو دیتکتد روشن هست و اگه من برم روی این پرندمون میتونم با کلیک جاهای مختلف اونو اضافه کنم. مثلا من میخوام این پرندمون حرکت کنه، میتونم قسمت پاهاشم انتخاب کنم و اینجا حالا مقدار حرکتی که میخوایم انجام بدم مشخص کنیم و روی جنریت کلیک کنیم. و یه مقدار کوتاهی زمان میبره تا تصویرتون رو به معنای واقعی کلمه به صورت زنده در بیاره. بریم ببینیم تصویرمون رو به چه صورتی در آورد. بسیار حرکات قشنگ و بسیار عالی. وقتی از این سایت استفاده میکنم روی عناصری مثل آب و آتیش هم بسیار عالی جواب میداد و روی حیوانات هم تقریبا عملکرد خیلی خوبی داشت و یه جورایی انگار حرکتاشون رو تشخیص میداد. میتونید از این سایت روی عکسای خودتون هم استفاده کنید و روی مناظر و طبیعت هم که من استفاده کردم تقریبا نتیجه خیلی عالی گرفتم. فقط توی استفاده از این سایت مراقب خودتون باشین که زیادی هیجان انگیز نشین. برنامه بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم یه برنامه کاملا جدید برای هوش مصنوعیه که سایت heygen.com هست و استفاده ازش فعلا رایگانه و خیلی‌ها رو به خودش مشغول کرده. برای استفاده از این سایت کافیه روی Get Start کلیک کنین و اینجا میتونین با اکانت گوگل یا فیسبوک وارد این سایت بشین. بعد از اینکه وارد سایت شدین کافیه از این تولبار کنار صفحتون روی گزینه ویدیو ترانزیشن کلیک کنین. وقتی وارد این قسمت شدین به راحتی میتونین ویدیویی که از قبل گرفتین و مثلا طولش بیشتر از 30 ثانیه است و به راحتی اینجا درگ کنین یا از اینجا اوپن کنین و روی Create New Transition کلیک کنین. من روی گزینه اولمون میزنم و اینجا میتونین زبان خروجی که میخواین و به راحتی انتخاب کنین. اینجا بیشتر از 29 تا زبون داره. من روی هر کدومش که بزنم فایل خروجیمون رو به اون زمان برای ما ترجمه میکنه. مثلا من روی انگلیسی کلیک میکنم. اینجا زبون اصلی ویدیومون رو میتونیم انتخاب کنیم. من میزنم پرشین یا فارسی
و حواستون باشه که این تیک هم خورده نشده باشه تا حالت لباتون رو توی فیلم به صورت انگلیسی در بیاره و یه جلوه خیلی قشنگتری به ویدیوتون بده و بعدش کافیه روی این گزینه کانفرم کلیک کنید. با استفاده از این سایت و بدون داشتن هیچ اطلاعاتی الان شما میتونید به زبانهای دیگه هم کاملا صحبت کنین و ویدیوتون رو بگیرین. مثلا الان من به زبان فرانسوی Je parle et nous voyons à quel point cette vidéo est belle en traduisant notre langue en français. یا میتونیم به زبان هندی صحبت کنیم و हम अपनी सामग्री को हिंदी में प्रस्तुत करें और उसे हमारे चैनल पर डालें या फिर اگه دوستی مثلا توی اسپانیا داریم realiza la grabación de un video en el idioma persa, procede a traducirlo al español y finalmente envíalo. این میتونه تازه اول کار این هوش مصنوعی باشه و روزی رو تصور کنید که این هوش مصنوعی انقدر پیشرفت کنه که بتونین یه عینک هوشمند بزنین و با دوستاتون مکالمه کنین و اونو به صورت آنلاین براتون ترجمه کنه. ابزار بعدی هوش مصنوعی که میخوام بهتون معرفی کنم یکی از جالبترین ابزارهایی بود که من تا حالا دیدم و اسم سایتش هست musicfy.lol یا لوپ و همونطور که میدونین LOL مخفف lots of laughs هست به معنای روده بر شدن از خنده و وقتی آخر این سایت قرار داره یعنی سایت جالب و خنده‌داریه. بعد از اینکه سایت بالا اومد از این قسمت بالای صفحه یا از این قسمت وسط صفحه میتونیم روی get started بزنیم و همینجور که جلوش هم نوشته فعلا استفاده از این سایت رایگانه. اینجا میتونیم با استفاده از اکانت گوگلتون مجددا وارد سایت بشین و از امکانات سایت استفاده کنید. وقتی سایت بالا آمد از منوی سمت چپ روی کانورت وایس من میزنم و از این قسمت روی سلکت وایس کلیک میکنم. اینجا وایس های خیلی متنوع و زیادی داره که حالا بعدا خودتون میتونید هر کدومش رو که خواستین امتحان کنین و اینجا چون من میخوام وسیله های موسیقی رو انتخاب کنم روی اینسترومنتالز کلیک میکنم. اینجا وسیله های مختلف موسیقی رو بهمون نشون میده و میتونیم هر کدومش رو که خواستیم انتخاب کنیم. مثلا گیتار الکترونیک رو من انتخاب میکنم و وقتی روی ریکورد وایس بزنم اینجاست که کارمون یکم شاید خنده‌دار بشه و شما باید سعی کنین که اینجا نخندین. روی دکمه ضبط میزنین و یه صدایی مثل گیتار در میارین. و بعد از اینکه صداتون رو ضبط کردین کافیه روی جنریت بزنین و هوش مصنوعی صداتون رو به همچین حالتی در میاره. که خیلی عالی به نظر میرسه و میتونیم یه مقداری هم گیتار بهش اضافه کنیم یا یه کمی بیس اضافه کنیم و حتی میتونیم یه مقداری گیتار هارمونیک هم بهش اضافه کنیم. و وقتی همه صداها رو میکس کردیم میتونیم اونا رو با هم دیگه ترکیب کنیم. و دیدیم بدون استفاده از هیچ ابزار موسیقی تونستیم یه موسیقی خیلی جذابی تولید کنیم و حالا اگه شما بیشتر هم وقت بذاریم ممکنه بتونیم موسیقی های خیلی جذابتری باهاش تولید کنیم. خیلی سریع بریم سراغ هوش مصنوعی بعدی. تغییر صدا از خیلی وقت پیش بوده و این سایتی که بهتون معرفی میکنم به اسم 11 Labs یه مواردی رو ارائه میکنه که بازی هوش مصنوعی کاملا تغییر میده. روی این 3 تا خط میزنیم و ساین اپ میکنیم با استفاده از اکانت گوگلمون توی این سایت. قسمت اولش تکست تو اسپیچ هست که میتونید اینجا یه متنی تایپ کنید و اونو به صورت وایس یا صدا داشته باشین و قسمتی که ما باهاش کار داریم اسپیچ تو اسپیچ هست. از این قسمت میتونید یه صدای ریکورد کنین یا اونو آپلودش کنین و از اینجا هم شخصیت‌های مختلفی که داره رو میتونین انتخاب کنین و اونا رو امتحان کنین. این هوش مصنوعی صدای شما رو میگیره و در عرض کمتر از چند ثانیه یه صدای دیگه بهتون تحویل میده. میتونین صداهای مختلف رو امتحان کنین، مثلا این صدایی که من الان گذاشتم یا یه صدای شخصیت مرد جنتلمنی یا حتی میتونید صداتون رو
به صورت صدای خانم در بیارین و موارد مختلفی که داره همه رو میتونین تست کنین و ازشون لذت ببرین. همچنین یه قابلیت ویژه دیگه‌ای که داره، میتونین یه صدای اینجا بهش آموزش بدین تا با اون صدا براتون متنایی که مینویسین یا وایستون رو به اون صدا در بیاره و بتونین ازش استفاده کنین و اینم یه قابلیت جذابیه که این سایت داره. و روزی رو تصور کنین که این هوش مصنوعی هم کاملا پیشرفت میکنه و تنها با زدن یک دکمه بتونید صداتون رو تغییر بدین و ببینین چه دنیای عجیب و در این حال جذاب و دیوانه کننده ای میشه. ابزار بعدی هوش مصنوعی هم که میخوام بهتون معرفی کنم خنده‌دارم، بسیار جالب هستش. سایت misgif.app یا اپ هستش. اینجا یه سری گیف های آماده رو برای ما داره و میتونید هر کدومش رو که خواستین انتخاب کنین، یا اینکه خودتون میتونید مثلا یه موضوعی اینجا حتی سرچ کنین و گیف های مرتبط با اون رو براتون میاره و میتونید هر کدومش رو که خواستین انتخاب کنین. مثلا من روی این گزینه میزنم و از گزینه چوز فایل میتونین عکس خودتون یا دوستاتون رو اینجا انتخاب کنین تا فیس سوپ رو انجام بده و تصویر اون رو روی این گیف جالب قرار بده. من روی چوز فایل میزنم و از اینجا روی مدیا کلیک میکنیم و عکسی که میخوایم رو اضافه میکنیم و کافیه روی Let's Face Swap من کلیک کنم تا این عملیات رو برای ما انجام بده. بین 5 تا 40 ثانیه طول میکشه. اینجا به ما میگه که حتما باید با اکانتتون وارد سایت بشین و میتونین با اکانت جیمیلتون اینجا وارد سایت بشین تا این کار رو براتون به سرعت انجام بده. با این سایت هم میتونین هر گیفی که خواستین رو به راحتی سرچ کنین و با هوش مصنوعی که داره کار تغییر چهره هم انجام بدین که به نسبت هم خیلی عالی این کار رو انجام میده. حالا یا برای خودتون یا برای دوستاتون میتونین این کار رو انجام بدین و براشون بفرستین. این سایت هم مطمئنم خیلی میتونه سرگرمتون کنه. خب فکر کنم همه ما اسم چت جی پی تی رو شنیده باشیم و اینکه چجوری انقلاب هوش مصنوعی رو شروع کرد و با یه سری از قابلیتاش هم آشناییت داریم. اما یه ذره دسترسیش برای ما سخت هست و ورژن‌های جدیدش هم که پولی شده و طبیعتاً دسترسیمون سخت‌تر شده. الان میخوام بهتون یکی از ابزارها و سایت‌های خیلی معروف هوش مصنوعی رو معرفی کنم که پر از این هوش مصنوعی‌های مختلف هست و میتونید تو هر زمینه‌ای ازش استفاده کنید. خب میریم تو سایت poe.com و اینجا خیلی از هوش مصنوعی‌ها رو بهمون قابلیت دسترسی میده به صورت مجانی. با استفاده از اکانت گوگل یا اپلمون اینجا لاگین میکنیم و وقتی وارد سایت شدیم همونطور که می‌بینید از این قسمت میتونیم ورژن‌های iOS و اندروید و ویندوزش هم به راحتی دانلود کنیم و ازشون استفاده کنیم. الان اگه من روی اکسپلور بزنم اینجا دسته‌بندی‌های خیلی خیلی مختلف و زیادی برای ما میاره و میتونیم هر دسته‌بندی که خواستیم رو انتخاب کنیم و از هوش مصنوعی مربوط به اون دسته استفاده کنیم. توی دسته‌بندی آفیشیال من یکم پایین‌تر که برم اینجا می‌بینیم که گزینه چت جی پی تی رو داره و میتونیم از این بات به راحتی و به طور کامل و رایگان استفاده کنیم. اینجا مثلا من یه سوال ازش میپرسم به زبان فارسی و ببینیم به چه صورتی جواب ما رو میده. مثلا من اینجا مینویسم درباره ایران برای من توضیح بده و می‌بینیم که به چه صورتی این چت جی پی تی شروع میکنه درباره کشور ایران برای ما توضیحاتی رو میده و میتونین تو هر زمینه‌ای که دلتون خواست هر سوالی که داشتین و از این بات بپرسید. ابزار بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم سایت roomai.com هست و میتونین از هوش مصنوعی برای تزیین و دکور خونتون یا هر جای دیگه ای استفاده کنید. ابتدا با استفاده از اکانت گوگل یا اپلتون وارد سایت میشین و بعدش روی استارت فری کلیک میکنین و وارد سایت میشین. وقتی وارد سایت شدین اینجا باید یه اشتراکی تهیه کنین تا بتونین از این سایت به خوبی استفاده کنین و همه امکاناتی که داره رو براتون فعال کنه. من روی این آری که هست اینجا میزنم و مجدد روی اون آر میزنم تا بریم داخل صفحه اصلیمون. از فری دمویی که دارم اینجا میتونیم استفاده کنیم.
من روی ترای فری دمو میزنم و اینجا دکورهای مختلفی که هست و بهمون پیشنهاد میده. هر کدومشو که خواستیم میتونیم انتخاب کنیم. دکورهای مختلفی مثل مدرن و حالتهای مختلفی که هست و هر کدومشو که خواستیم میتونیم تیک بزنیم تا از اون محیطی که عکس میگیریم دکورها رو به ما نشون بده. من مثلا روی 3-4 تا از این دکورها کلیک میکنم و میریم از یه جای عکس بگیریم تا ببینیم پیشنهادایی که به ما میده چی هست. خب من اینجا روی کانتینیو کلیک میکنم و اینجا میتونیم هم یه عکس آپلود کنیم یا از همین جایی که هستیم یه عکسی بگیریم و این دیزاین های مختلف رو روش امتحان کنیم. من روی تکنیو فوتو میزنم و یه عکسی از این محیطمون میگیره. و بعد از چند ثانیه اتاق شما رو با اون سبکایی که انتخاب کرده بودین کاملا تغییر میده و حالا توی ورژن پولیش هم شما میتونید تمای رنگی هم مشخص کنین و برای طراحا و دیزاینرها و برای افراد معمولی که حتی میخوان تغییر دکوراسیون بدن میتونه خیلی کمکشون کنه. سایت بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم یه جوریای تاریخ و هوش مصنوعی رو با هم دیگه ترکیب کرده تا یه هوش مصنوعی خیلی جالبی رو به ما تحویل بده. بریم با هم دیگه ببینیم. اسم سایتمون همونطور که میبینین mylens.ai هست و یه هوش مصنوعی تاریخی خیلی جالبه. شما از این قسمت میتونید با اکانت گوگلتون وارد سایت بشین و استفاده از این سایت هم بسیار راحت هستش. مثلا اینجا روی حالت تایملاین هست و اینجا هر چیزی که سرچ کنین تاریخچه‌ای از اونو بهتون نشون میده. مثلا من مینویسم ایران و روی این فلشی که هست کلیک میکنم تا یه تاریخچه‌ای بر اساس هوش مصنوعی برامون خودش طراحی کنه. و همونطور که میبینید اینجا یه تاریخچه خیلی قشنگی از کشور ایران برای ما درست کرد. میتونید این کار رو برای شرکت‌های بزرگ مثل یوتیوب هم انجام بدین. من می‌نویسم یوتیوب و اینجا یه تاریخچه‌ای از شرکت یوتیوب رو برای ما می‌نویسه. اینجا مهمترین اتفاقایی که برای شرکت یوتیوب اتفاق افتاده رو برای ما داره نشون میده و حالا اگه از این مبحث هم خوشتون اومد و از این تایملاینی که سرچ کردین خوشتون اومد به راحتی میتونید روی این 3 نقطه بزنین و روی دانلود استوری کلیک کنید. همونطور که میبینید اینجا عکسی هست که به صورت تایملاینمون هست و یه عکس با کیفیتی هست که ازش میتونین استفاده کنین و اینجا نسخه اینستاگرامش هست و میتونین برای پست‌های اینستاگرامتون به صورت اسلایدی ازش استفاده کنید. و توی مورد آخرم میخوام یکی از جالبترین هوش مصنوعی‌هایی که مدتیه دارم باهاش کار میکنم و بهتون معرفی کنم که کاملا هم رایگان هست و مطمئنم ازش خوشتون میاد. خب وارد سایت clipdrop.com میشیم و اینم یکی از سایت‌هایی که خیلی امکانات فوق‌العاده‌ای داره و هر بخشش واقعا هیجان انگیزه و کلی میتونیم براش وقت بذاریم. من میخوام یکی از قابلیت‌های خیلی جذاب و جدیدش به اسم سوپ رو بهتون معرفی کنم و روی این قسمت کلیک میکنم. ابتدا از این قسمت وارد اکانت گوگل و فیسبوک یا اپلتون میشین تا بتونید از این سایت استفاده کنید. و بعد از اینکه لاگین کردین کافیه اینجا یه عکسی رو قرارش بدیم. مثلا من یه عکس رونالدو رو میکشم و میذارم اینجا. من اینجا به صورت اتوماتیک صورت رو توی تصویرمون تشخیص میده و کار بعدی که باید بکنیم روی این دایره آبی کلیک کنیم تا تصویری رو که میخوایم با این صورت جایگزین بشه رو انتخاب کنیم. اینجا من روی تصویر خودم میزنم تا این کار سوپ رو برامون انجام بده. این سایت clipdrop.ai به سرعت چهره شما رو آنالیز میکنه و با عکس اصلیتون منطبق میکنه و این کار واقعا عالی انجام میده. من روی تصاویر دیگه ای هم این کار رو انجام دادم و یه نتیجه خیلی عالی گرفتم و شاید اگه بخواستیم با فتوشاپ این کار رو انجام بدیم ساعتها از ما زمان میبرد.
به نظرم امسال سال دیوانه کننده میتونه برای هوش مصنوعی باشه و ابزارهای خیلی جدید و زیادی هم داره برای هوش مصنوعی منتشر میشه. اگه از این ویدیوی من خوشت اومده حتما اونو لایک کن، کانال منم سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از ویدیوهای بعدی که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که به هوش مصنوعی هم علاقه داره حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیومون رو دیگه طولانیش نمی‌کنم تا ویدیوی بعدیمون. خدا نگهدار.